سلام، بیایم 5 از بهترین سایت‌های رایگان ایرانی که برای یادگیری برنامه‌نویسی هست رو خیلی خلاصه و واقعی بهتون معرفی کنم. اولین سایت راکت مسیر آموزشی مشخصی داره و درس‌ها پروژه محورن. یعنی همزمان که یاد می‌گیری کد هم می‌زنی. برای کسانی که تازه شروع کردن و می‌خوان مسیر وب رو قدم به قدم یاد بگیرن مناسبه. شروعش ساده و بخشی از دوره‌هاش رایگان. دومین سایت ایران پای تمرکز اصلیش روی زبان پایتونه و مفاهیم پای رو با مثال‌های عملی توضیح میده، مثل کلاس‌ها، لیست‌ها و حلقه‌ها. برای کسانی که میخوان پایتون رو واقعا از پایه و اصولی یاد بگیرن عالیه و بخش مقدماتیش و بعضی از دوره‌هاش رایگانه. سومین سایت کدیتی تمرکز اصلیش روی الگوریتم‌ها و ساختمان داده هاست، اما با مثال‌های ساده و قابل فهم. بهت کمک میکنه فکر منطقی و روش حل مسئلات قوی بشه. شروع ساده و چند درس اولیش رایگانه. چهارمین سایت رایگان کده. دوره‌هاش کوتاه و کاربردی هستند، از برنامه‌نویسی تا داده‌کاوی. برای کسی که میخواد سریع چند مفهوم مختلف رو تست کنه مناسبه. کاملا رایگان و شروع راحت. پنجمین سایت کدیاد هست. تمرکز روی یادگیری مرحله‌ای و تمرین عملی داره. هر درس با مثال و تمرین کوتاه همراهه. برای تازه کارها عالیه تا ذهنشون برای کدنویسی آماده بشه. شروع ساده و بخشی از درس‌ها رایگانه. امیدوارم این معرفی بهتون کمک کنه که مسیر یادگیری و برنامه‌نویسی رو راحت‌تر و موثرتر پیش ببرید. لینک همه سایت‌ها توی توضیحات هست، برید و شروع کنید.